در مورد قانون نسبیت انیشتین میخوایم صحبت کنیم. این قسمت دوم ویدیوی قبلیه که من در مورد ظرفیت پنهان انیشتین صحبت کردم و اگه قسمت دو رو دارید میبینید برید اول قسمت یک رو نگاه کنید. سعی کردم که کاملا صحبت همون جوری تنظیم کنم که هر کدوم رو جدا دیدید براتون کاربردی بشه، ولی اگه میخواید بحث رو کامل درک کنید و اینکه پوینت حرفمو بگیرید، به خاطر اینکه این دوتا قانونی که از انیشتین دارم بهتون میگم، ظرفیت پنهان و قانون نسبیت، به صورت عملیشو دارم توضیح میدم که چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم برای بهترین خود شدن و لازمه که جفتش بلد باشی. پس برو ویدیو قبل رو ببین. اگه این بالا یا این بالا نیومد و آخر ویدیو هم ساجست نشد، خودت سرچش کن پیداش کنی. همین لباس تنمه، همین کلا سرمه، همه چی همینه، بتونی راحت پیداش کنی. یه خلاصه‌ای در مورد پارت یک بهتون بگم. ظرفیت پنهان رو توضیح دادم، اینکه آقای آلبرت انیشتین در مورد ظرفیت پنهان بسیار حرفای نیکی زده. حتما برید سرچ کنید، در موردش بیشتر میخواید بدونین. ولی اگه به صورت عملی، چون توی چنل بنده مخصوصا توی پلیلیست بهترین خودت باش، در مورد هر چیزی که صحبت کنیم برای اینکه بتونیم جامعه عمل بهش بپوشونیم صحبت خواهیم کرد. یعنی که من اگه یه روزی در مورد داگی استایل مثلا دارم صحبت میکنم، مطمئن باشید یه پوینتی داره که برای بهترین خود شدن بهش نیاز دارید. قانون نسبیت آقای آلبرت انیشتین مطرحش کرده که همه چی نسبیه. این همه چی نسبیه رو هممون شنیدیم، بستگی داره رو زیاد شنیدیم و در ادامهش تو چی فکر میکنی، نظر تو چیه، پیش میاد. اینو سوالاتی که در مورد کلا این منطق رو به وجود آورده آقای آلبرت انیشتین. منطق وجود داشته، بهش یه لباسی تنگ کرده که بتونیم در موردش صحبت کنیم و در موردش راحت حرف بزنیم. در مورد اینکه نظریه به چه جوری به وجود اومده و بخواید کتابی تر در موردش اطلاع داشته باشید، گوگل آدمای باسواد فوق‌العاده‌ای هستن که میتونید سرچ کنید. اینجا اومدیم که جامعه عمل بپوشونیم به هر سخن و هدفی که داریم. اینجا به کار ما میاد که تو قسمت یک که بهتون گفتم برید ببینید، من گفتم که هدفهای کوچیک برای هدفهای بزرگ ما چیدیم و بهتون گفتم که ظرفیت پنهان رو چجوری باید منیج کنید، ازش چجوری استفاده کنید به خاطر اینکه کم نیارید تو مسیرتون. این خلاصه بحث قسمت یکه که ظرفیت پنهان رو اگه بشناسیم و بلد باشیم و ازش بتونیم درست استفاده کنیم، احتمال مایوس شدن و باختمون و انتخاب راه اشتباه برامون کمتر میشه. الان اینجا این برای قانون بعدی، قانون نسبیت. قانون نسبیت چجوری به کارمون میاد؟ تو قسمت یک گفتم قانون نسبیت قانون منتالیه. قانون نیستش که بتونی به صورت نوشتاری ازش استفاده کنی، فقط باید درکش کنی، باید حسش کنی، باید لمسش کنی. چجوری لمسش کنم؟ یه ذره پراکنده حرف میزنم. اگه شما مثل من ADHD داشته باشین بیشتر حال میکنید. میگن چیزی رو بر خود بپسند که بر دیگران بپسند که بر خود میپسندی. درسته؟ این یه مثالیه از قانون نسبیت. برای من این که قهوه روزی 5 بار 80-20 مصرف کنم خوبه و از نظر جسمی ممکنه احتمالاً ضرر میزنه. هر چیزی به اندازش خوبه. برای من خوبه به خاطر کار زیاد من میچربه. دردایی که بعدم برای من خواهد داشت، مریضیایی که خواهد داشت، کمخوابیایی که خواهد داشت، میچربه به اون چیزایی که الان هدفشو دارم. من قبلا هم در مورد بیدار شدن گفتم
نذارید برای خودتون 5 صبح بیدار شدن. درست خوابیدن رو برای خودتون بذارید. من درسته برای من که 5 صبح بیدار نشم، من ساعت 2 بعد از ظهر بعد بیدار شم به خاطر فلان کار و فلان کارم. من ساعت 2 بعد از ظهر تا 6 بعد از ظهرم وقت کارمه، اون موقع وقت خوابمه، یا برعکس. یکی شب کاره یکی روز کاره. قهوهم همینطور. من دارم این قضیه رو بتونم مالیدم که معده‌ام یا خیلی چیز دیگه هم آسیب میبینه. قهوه برای من در حال حاضر خوبه به خاطر اینکه من کارم زیاده، به تمرکز بیشتر، به هزار تا چیزی که برای من این داره راه میندازه نیاز دارم و دارم میرم به سمتش. تو ویدیوی سلامتی هم گفتم بعد ببینی میچربه همه چی یا نه. یعنی اون کاری که داری بابتش وقت میذاری، انرژی میذاری، به خودت آسیب میزنی، ارزشش رو داشته باشه. تو رابطه هم بهتون گفتم یارو 5 تا چیز خوب داره، اون 5 تا چیز خوبش شاید به 1000 تا اخلاق گوه یارو بچربه. اینا دقیقا مثالایی بود که در مورد نسبیته، ولی میخوام بازترش کنم. همه این چیزایی که گفتم همش به همین قانون نسبیت. این قهوه برای من خوبه، شاید برای پدر من که 55 سالشه خوب نباشه، به خاطر اینکه دیگه قلبش کشش این همه کافئین رو نداره. شاید برای یکی از شاگردام شات اوت تو رایان که 14-15 سالشه خوب نباشه، به خاطر اینکه براش زوده از نظر سنی. خیلی دلایل فیزیولوژیکی زیادی داره که تو اون سن اصلا خوب نیست برای جسمش. کافئین خوبه براش، قهوه براش خوب نیست. کافئین هم دوزیج داره. این آقای عماد تو یه رابطه واسه خانم ایکس فوق‌العاده است و این آقای عماد با همین اخلاقیات، با همون مدل روابط، با همون احساسات، با همون مدل خرج کردن، هر چیزی که بوده با خانم ایکس داشته و اون خانم ازش داره لذت میبره، با اون خانم که دیگه در ارتباط نیست میره با خانم ایگرگ، برای اون خانم ایگرگ خوب نیست. این میشه نسبیت. و اونجاست که آدم باید بپرسه که آیا خوب رو تو چی میبینی؟ آیا ثروت رو تو چی میبینی؟ پولدار بودن رو چقدر میبینی؟ خوشگل بودن رو تو چی میبینی؟ خوشگل بودن رو تو چقدر میبینی؟ دماغم رو عمل میکنم، عمل کردن خوشگل شدن به یک کسی اومدن رو به چه حد میبینی؟ و اصلا عمل کردن یا نکردن خوب است یا بد است، برای کی خوب است برای کی خوب نیست رو چجوری میبینی؟ اینا همه نسبیته و به چه کار ما میاد حالا؟ اینو بپذیر، روی همه چی بهش فکر کن. اینکه من نمیتونم به یک کسی بگم که کار درست اینه، تو برنامه بهترین خود باش. من عماد ساب 8 نشستم جلو شما دارم بهتون میگم که وقتی که میخواید موفق بشید باید ساعت 5 صبح از خواب بیدار شین و ساعت 10 شب بخوابید. این غذاها رو بخورید، انقدر تایم در روز برید بدوید، روابطتون رو محدود کنید، فلان کتاب و فلان کتاب بخونید. این خوبه، ولی برای کسایی خوبه که میخوان به جایی برسن که من رسیدم و به جایی برن که من دارم میرم. ولی برای یک کسی که انترنه یا پزشک این اصلا خوب نیست، به خاطر اینکه دقیقا برعکس اون تایم کاریش باید شیفت بذاره. کتابایی که باید بخونه کتابایی نیستش که من میگم. 2 پارت تمرین نمیتونه بکنه به خاطر اینکه اگه هم بتونه ورزش کنه اون مقدار تغذیه رو نمیتونه تو سر کار بخوره و هزار تا دلیل دیگه. یا یه کسی داره منو نگاه میکنه تو سن پایین که خانواده بسیار مذهبی داره و بسیارم ایرانیزه است خانوادهشون، ایرانیزه قدیمی البته، و اصلا مشکلی نداره فرهنگشه و اون مادر اون پدر حقشونه. اگه بخوایم تو ایران باشیم و اینجوری نگاه کنیم حقشونه که بیان بگن که این بچه ما عماد رو نگاه نکنه به خاطر اینکه عماد تتو داره، به خاطر اینکه عماد مدل دیدش به روابط این شکلیه.
اماد فلان، اماد بیسار، اماد یه سگ داره، 3 تا گربه داره، اماد کاسکو داره، اماد بهمان داره، اماد هزار تا چیز که اون خانواده حال نمیکنن. بچه‌شون هم زیر 18 ساله و تو کشور جهان سومی میتونن چیزایی رو بخوان برای فرزندشون که خودشون دوست ندارن باشن یا نبودن. ولی ما فرض مثال رو میذاریم برای کسایی که خوششون میاد دارن من نگاه میکنن و برای کسایی که براشون مشکلی پیشون میاد. فکر نکنم الان دیگه برای کسی مشکلی پیش بیاد که به یه شخصی مثل من نگاه کنه، فقط نگاه کنه. ولی اگه مشکلی پیش میاد نگاه نکنید، حتی به صورت یواشکی، تا زمانی که طبق قوانین و نونخور خانواده‌تون هستید. یعنی سختی که براتون به وجود اومده و باید قدردانش باشین خانواده‌تونن. زمانی که ما توی خانواده‌ای، توی جماعتی، توی قبیله‌ای زندگی میکنیم، اون قبیله اگه میخوایم از امکاناتش استفاده کنیم باید طبق قوانین اون پیش بریم و زمانی که میبینیم که قوانینش دست و پای ما رو بسته یا داره به ما فشار میاد، باید ببینیم که آیا میچربه این که ما از این قبیله خارج شیم و یه قبیله رو تشکیل بدیم یا بریم وارد یه قبیله دیگه باشیم، یا اینکه کلا با ایمای اون بشیم و تنها مسیرمون رو پیش بریم و آپشن خونه داشتن و تغذیه به موقع رو تحصیل و یه سری چیزایی که کنار خانواده و قبیله‌مون میتونیم داشته باشیم و یه مدت نداشته باشیم، به خاطر اینکه یه سری چیزایی که تو اون قبیله یا اون خانواده هستش داره بیشتر اذیتمون میکنه و نمیارزه. پس خوب بودن و نسبیت رو تو اینجا میتونیم ببینیم. حالا بریم جامعه عمل بهش بپوشونیم. ما اهداف کوچیکمون رو چیدیم برای اهداف بزرگمون. ظرفیت پنهان رو توش شناسایی کردیم، تخمینمون رو زدیم، مسیرمون درسته، داریم روی مسیر خیلی خوشگل پیش میریم و تقریبا هم میدونیم که تو این مسیر چقدر زمان میبره. احتمال باخت و برد رو در نظر گرفتیم، سورسامون رو میدونیم. تکمیل نسبیت اینجا به کارمون میاد که آیا زمانی که من امروز دارم به هدف بلند مدت هم فکر میکنم و در مسیر تکمیل هدف کوتاه مدت هم هستم، عملکرد من خوبه یا بده؟ نسبیت اینجا میاد خرمونو میگیره که به تو میگه کافی نیست و وقتی که بهت میگه کافی نیست مایوست میکنه، یا وقتی بهت میگه که زیادیه تنبلت میکنه. دوست دارم به جای اینکه براتون مثال بزنم خود مثال به وجود بیاری. پس قبل از اینکه ادامهش رو ببینی یه استوب بزن. تو همین فاصله هم میتونی لایک، کامنت، سابسکرایب کنی منو اگه تازه واردی و بهش فکر کنی و بعدش به مثال من گوش کن. من برای اهداف کوچولوم و اهدافای کوتاه مدتی که وانگهی دریا شوند یه سری پیش زمینه ها لازم دارم و این پیش زمینه ها مثالش قهرمانی تو رشته کیک بوکسینگ ولی کیوان. مد نظرمه کیوان یه سری مسابقات جهانیه که تو ژاپن برگزار میشه یا تو ژاپن هم برگزار میشه، یا اصلا بزن یه چیز معروفتر بگم، من هدفمه که تو UFC شرکت کنم. UFC برای کسایی که نمیدونن مسابقاتی که تو کیج برگزار میشه و سبکی که توش مبارزه میکنن. اگه بخوای بگی تو مسابقات UFC چه سبکی مبارزه میکنن بهش میگن MMA، یعنی میکس مارشال آرت. بیشتر بازش میکنم الاتون، ولی قبلش بگم UFC چیه. UFC مثل فیفا میمونه. فوتباله، مبارزه است، ولی اون شرکت، اون برنامه، اون سرمایه گذار، اون پلتفرمی که میاد سرمایه گذاری میکنه و از بینندگاش و برای فروش بلیتاش و آدینسش زحمت میکشه، تبلیغات میکنه، برندینگ میکنه و یه سری امکانات رو فراهم میکنه، مثل فیفا میاد مسابقات فوتبال برگزار میکنه، مثل
UFC میاد مبارزه برگزار میکنه و اسم اون جامو به اصطلاح میذاره UFC. مسابقات MMA هستش به نام UFC. مسابقات MMA هستش که یارو MMA کاره میره تو کیوان مسابقه میده، میره تو زیر زمین تو جای غیرقانونی مسابقه میده. سبکش MMA یعنی میکس مارشال آرت، یعنی تمام هنرهای رزمی. مسابقات اون برگزار کننده اون مسابقات رزمی یکیش UFC. حالا من قصدم اینه که تو UFC مسابقه بدم. هدف بلند مدتمه. یکی از هدفهای بلند مدتمه، چون من به محض اینکه پامو تو UFC بذارم هدفم بزرگتر میشه. اگه مثلا هم دوره مگریگور بودم یا خبیب بودم 5 سال پیش 10 سال پیش بعد شروع میکردم و موقعی که پامو گذاشتم تو UFC با این آدم آشنا میشدم، هدف بعدی میشد که کانر رو بزنم، هدف بعدی میشد فلان کمربند رو بگیرم، هدف بعدی میشد قهرمان یک اوورال مثلا UFC بشم، اوورال بدنسازی بشم، آقای گل مثلا سال 2025 باشم تو فوتبال مثلا. حالا من UFC شو دارم مثال میزنم. من تمام هدفهای کوتاه مدت همو دارم طی میکنم که به مسابقات UFC برسم و مسیر بسیار طولانی دارم. بازش رو میذارم 5 ساله. من یک جوونه 15 سالم که 20 سالم شد، میخوام اولین قدممو بذارم توی قفس مبارزه. هدفهای کوتاه مدتم تمرین مستمر، تغذیه کامل، پیدا کردن منیجر و اسپانسر خوب و دیسیپلین و کمی استعداده. قانون نسبیت یه دفعه میاد یه جا خیرتو میگیره. اون کجاست؟ اون اونجاییه که تو میری دم در مسابقه اولت تو این 5 سال به UFC نرسیدی، یا یکی از مسابقات استانیه، و شب قبلش از خودت ناامیدی، استرس داری، میگی نکنه کافی نباشم، میگی نکنه آماده نباشم، نکنه ببازم و اینا، نه، نکنه کافی نباشم، نکنه یه دفعه امروز اگه من امروز استراحت کنم فردا مسابقه دارم یه دفعه برام بد نباشه. این میشه انتظار بیمورد، به خاطر اینکه تو شب قبل مسابقت باید استراحت کنی. اگه وزن‌کشی تو کرده باشی تو هر مسابقه ای، تو مسابقات رزمی فکر کنم و بدنسازی هست فقط، تو فوتبال نیست. اگه وزن‌کشی تو کرده باشی اون روز قبلشو بعد از وزن‌کشی دیگه تو فقط باید استراحت کنی. میری وارد کیج میخوای بشی، شب قبل وزن‌گیریت هم کردی، ساعت 2 صبح، ساعت 9 صبح هم مسابقه داری، 2 صبح خوابت نمیبره، فکر میکنی که بری بدویی بیشتر، یعنی بری از خونه شروع کنی دویدن، یه 10 کیلومتر بدویی، فردا کافی تری. نه، فردا میبازی 100%، به خاطر اینکه آب بدنت، منیزیم بدنت، ریکاوری بدنت دیگه در حد توان برد تو مسابقه نیست. در عکس 99% غذای دیگه شاید دیگه یه موجود خارق‌العاده‌ای باشی که یا طرفت خیلی ضعیف باشه مسابقه رو ببری، ولی بهت قول میدم، برای خودم بهت قول میدم اگه من همچین کاریو بکنم 100% تو مسابقه فردام 50% پتانسیلمو میتونم استفاده کنم. پس سادهش میشه این که انتظار درست از خودم داشتم، انتظاراتمو بشناسم، 1 2 اینکه انتظار درست از خودم داشته باشم. انتظار شناختن، قبل از اول ویدیو کاملا براتون یه سری مسائل باز کردم که بتونین بدونین چه انتظاری از خودتون باید داشته باشین. حالا من میتونم الان بیام بگم که انتظارامون رو پایین بیاریم برای اینکه حس نارضایتیمون بیاد پایین، با آدم خوشحالتری باشیم و با اعتماد به نفس بیشتری بریم داخل. من همچین آدمی نیستم، من انتظاراتمو پایین نمیارم، ولی وقتی که میخوام هدفهای کوچیکم و کوچولو رو بچینم، اگه حس میکنم که شب قبل مسابقه، ما دارم بالغم دیگه، قراره بهترین خودمون باشیم، از الان تا الان هر چی بودیم
بودیم، از الان به بعد قراره بهترین خودمون باشیم. من 5 سال دیگه میخوام مسابقه بدم، میدونم سال دیگه مسابقه استانی دارم، مسابقه 5 سال دیگه مسابقه UFC دارم، سال دیگه مسابقه استانی دارم. میدونم که آدمی هستم که بسیار کمالگرام و 100% شب قبل مسابقه استرس میگیرم و فکر میکنم کافی نیستم. من قراره تو روتین تمرینیم روزی 2 تا 3 ساعت تمرین کنم تا برسم به اون 1 ساله و تمرینام فلان و فلانه. من دیتیل باز نمی کنم که بگم تمرینام چیه. قراره روزی 6 ساعت تمرین کنم و روزی 6 ساعت تمرین میکنم 12 ساعت بعد ریکاوری کنم. یعنی من 3 ساعت اولم تمرین میکنم، 6 ساعت تمرین، دوباره 3 ساعت تمرین، 6 ساعت ریکاوری، 12 ساعت. وقتی که من خودمو میشناسم و آدم بالغی شدم و میدونم که ممکنه همچین اتفاقی برای من شب قبل مسابقه، هفته قبل مسابقه، 2 ماه مونده به مسابقه یه همچین استرسی بگیرم و کارهای بیعقلانه ناعقلانه بیعقلی کنم، میام به جای اینکه 3 ساعت در روز تمرین کنم 3 ساعت و نیم تمرین میکنم، به جای اینکه 12 ساعت ریکاوری کنم 13 ساعت ریکاوری. این یه مثال بود برای مسابقه UFC. این نسبیت خیلی به کارتون میاد ولی نه به صورت نوشتاری. زمانی که مثلا من می‌نویسم که میخوام برم کلاس سولفژ برای آواز، 25 دقیقه من کلاسمه، 25 دقیقه میام خونه دوره میکنم، یادم بیاد چه اتفاقی افتاده، 25 دقیقه هم تمرین میکنم، میشه 50 دقیقه تمرین. اگه حس میکنم که من مثلا گولم اینه، هدفم اینه که 1 سال دیگه خواننده فوق‌العاده‌ای بشم و روی استیج برای 100 نفر اجرا کنم، به جای 50 دقیقه میام 1 ساعت و نیم تمرین میکنم، 80 دقیقه، 90 دقیقه، 100 دقیقه تمرین میکنم. یعنی به ازای هر 25 دقیقه کلاسی که من دارم 24 ساعت تمرین میکنم تو هفته. من تو هر هفته 50 دقیقه کلاس آواز دارم، صدا سازی دارم. میتونم 2 برابر 3 برابرش رو تمرین کنم ولی من میخوام زودتر برسم. من آدمیم که حس میکنم همیشه کافی نیست و خوشحال نیستم و این خوشحالی رو به جای اینکه انتظارم رو بیارم پایین، تلاشم رو بیشتر میکنم، استراحتم رو بیشتر میکنم، کیفیت اون کارم رو میبرم بالا. این یه مدلش بود. یه چیز دیگه هم بگم، من در مورد دیکریس کردن، کاهش، کام کردن خودمون و اینکه انتظاراتمون رو یه ذره سبک کنیم یه ذره تون رفتم و گفتم قبول ندارم، من همچین آدمی نیستم. ولی همچین آدمی شدم، ولی به سبک خودم و شاید شما این سبک رو دوست داشته باشید. چجوریه؟ من نمیام بگم که میخوام انتظاراتمو کم کنم. من همیشه آرزوم این بودش که تو 30 سالگی بنز فلان مدل سال داشته باشم با تو دوزی بیسار، با سیستم صوتی بهمان و با کیت منصوری. مثلا پایین آوردن انتظار یعنی این که تو تلاشتو 2 برابر کن که تو همون 30 سالگی برسیم. 1 انقدر بالغانه فکر کن که اگه 30 سالگیت شد 31 سالگی، 32 سالگی، اگه به اونجا کش پیدا کرد مایوس نشین که سخته. دومش این که بیا اگه میخوای زمانی بذاری واسش، زمان تو با ترازوی ظرفیت پنهان بسنج. من با درآمد ماهی فلانقدر دارم مثال میزنم، با درآمد ماهی 100 میلیون تومان و مخارج ماهی 80 میلیون تومان، میشه 20 میلیون تومان پول آزاد، میتونم تو 1 سال خونه بخرم؟ نسبت به تورمی که تو ایران دارم نه. اگه خارج از کشور بودم وامای خوب میتونستم بگیرم شاید. ولی وقتی که تو
میایی یه بلند پروازی میکنی و اون بلند پروازی هر چقدر تلاش کنی و هر چقدر هر کاری براش بکنی، هر کاری، حتی کاری که نباید بکنی، کافی نیست و میدونی نمیشه. این نمیشه رو قبول کن. آقا با درآمد اینقدر من در فلان قدر تایم نمیتونم خونه بخرم، فلان خونه‌ای که میخوامو بخرم. حداقل یکی از این پایین آوردن انتظار، من میگم باشه من تو 30 سالگی فلان بنزو میخرم، ولی به جای اینکه سال 5 مثلا 2 سال مونده به 30 سالگی، مثلا 2026 یا 27 که مثلا 30 سالم میشه، به جای اینکه مدل سالو بگیرم 2026 بگیرم، سال 2022 شو میگیرم. نشد 2020 رو میگیرم، ولی میشه 2018 هم گرفت در بدترین شرایط. مسیرم اونجوری شیدم که میشه، ولی اگه تقریبا توقی خورد، شاید یه دفعه معامله جوش خورد، یه اتفاقی افتاد، من 2026 خریدم. ولی اگه 2022 هم گرفتم، خوشحال باشم. و وقتی 2022 رو بگیرم تا 2026 یا 27 کردن سال دیگهش، به خدا مسیری نمیمونه. یا اگه من انتظارم 5 سال دیگه مسابقات UFC، اولین هدف بزرگم بذارم قهرمانی توی مسابقات کیوان. بعدش بگم اگه کیوانو اوکی شدم، واقعا خوشحالم، میرم دیگه تلاش میکنم برای UFC. بچه در مورد UFC برای کسایی که به رزمی علاقه دارن، چون همونجوری هم خودم مدرس هنر رزمی هم، شاید شما علاقه داشته باشین، دوست دارم در موردش صحبت کنم. مسابقات کیوان کم نیست. وقتی که تو قهرمان مسابقات کیوان باشی، تو کل ژاپن و اروپا حداقل بهت قول میدم میشناسنت، یعنی تو خیابون از باد عکس میگیرن. تو UFC هم بری، تو آمریکا و کشورهای بیشتری هم میشناسنت، حتی مخصوصا تو ایران. حالا فاصله بین کیوان تا UFC به نظر من، یعنی من وقتی کیوان اگه قرار بودش که بشم قهرمان کیوان، میدونم فاصله بین قهرمان کیوان بودنم و ورودم به UFC نه قهرمان فوق‌العاده بودن تو UFC، 1 ماه نهایتا 1 سال. چیه داستان؟ میخوام بازتون کنم این مثالا رو برای همه چی بچه‌ها میتونید به کار ببرید. UFC درست قوانین خودشو داره تو رینگ مبارزه. یکی از قشنگترین باحالترین چیزاش اینه که کیجه. مسابقات کیوان تو رینگ، این کشیا، برای اون تو قفسه. این تغییرشه، این فرقشه. یه سری قوانین خیلی ریزی و تو امتیاز دادن اینام شاید بکنن. بیننده هات بیشترن، مدل بیننده هات هم تغییر میکنن. ولی ورودت ربطی به این چیزا نداره. برای اینکه بتونی برای UFC کیوان ربطی به این چیزا نداره. به این ربط داره برای من موقعی که 5 سال دیگه قهرمان کیوان شدم، سال 6م میخوام برم UFC. همین الان بهتون میگم که اگه من از همین امروز تا 5 سال دیگه تلاش کنم که قهرمان کیوان شم، بعد سال بعدش برم UFC، باید چیکار کنم؟ میرم زبان دوممو فوق‌العاده میکنم. یعنی من فارسی زبانم برای قهرمانی کیوان بودن لازم نیستش که زبان انگلیسی فول باشه. یکی از زبانهای روز دنیا رو از بر میشم، جوری که همین جوری که میتونم تو فارسی برای شما صحبتی بکنم که تاثیرگذار باشه و مفید باشه، همین جوری باید بتونم انگلیسی صحبت کنم، همین جوری باید بلد باشم چینی یا عربی صحبت کنم. قدم اولم اینه. حالا تو اون 5 سال میتونم این انجامش بدم یا تو اون 1 سال باقی مونده. قدم دوم اینه که منیجر خوب پیدا کنم برای اینکه مارکتینگمو بتونه انجام بده. منیجر خوب برای فاصله کیوان تو UFC یه منیجر قویه، آمریکایی زبان، یا سفید پوست یا سیاه پوسته 100%. و برای پیدا کردن همچین آدمی هم با پول جمع کنم، همین که زبان خوبی میخوام، هم ارتباطای خوب میخوام. پس ارتباطام هم باید قوی کنم. حالا تو یا تو اون 5 سال یا تو اون 1 سال. ارتباط، کمی پول، زبان فوق‌العاده، و سوم کلاس بازیگری ثبت نام میکنم. استعدادشو داشته باشم که هیچی، استعدادشو دارم.
برای اینکه بخوام شومن باشم. لپ کلام باید شومن باشی. زمانی که تو مسابقه کیوان تو ورود میکنی، میتونی این شکلی ورود کنی، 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 تو هر جوری که بخوای، حتی این شکلی میتونی ورود کنی. برای اینکه بتونی تو مسابقات UFC باید بتونی شرکت کنی، علاوه بر زبان خوب، منیجر خوب، پول و ارتباطاتی که باید داشته باشی که واقعا آسون ترین بخششه، این دومی است که میگم، اینی که شومن باشی. یعنی بدونی چه جوری وارد رینگ شی، وارد قفس شی، بدونی که میری تو جایی که مخاطبات دارن میبینن، کسی که دارن عکس میگیرن، چرا یادم نمیاد کلمه‌شو نمیتونم بگم، چرا خبرنگارای ورزشی هستن و وقتی که با حریفات رو در رو میشی، کسی که قراره باشون بعدم مبارزه کنی، به مبارزه به طلبیشون، باید یه چالنجی به وجود بیاری. باید بتونی که خوب حرف بزنی، باید بلد باشی یارو رو هرسی کنی، باید اون سرمایه گذار، اون اسپانسر، اون آقایی که قراره تو رو بیاره برای تو بلیت بفروشه رو راضی کنی که آقا عماد بیننده داره، طرفدار داره. طرفدار محدوده برای کسایی که تو مسابقه فقط کمربند یا جام طلا رو میبرن. باید شومن باشی، باید بتونی خوب صحبت کنی، باید بلد باشی خوب دعوا کنی، رو در رو، کلامی، نه مبارزه ای. ما مبارزه هایی داریم تو همین کشور خودمون، مخصوصا کشور خودمون، تو روسیه، تو ژاپن، که یکیشونو بذاری هم وزن 5 تای UFC میزندشون، میترکونتشون. ولی فقط به خاطر اینکه این آقا با ظاهر خیلی معمولی، با یه لباس گله گشاد و یه شیکم میاد تو، اینجوری مبارزه میکنه، در عرض یک راند 5 تاشونو بزنه، به درد UFC نمیخوره. پس باید بشناسی هدفهای کوچیکتون. هدف بزرگ فقط این نیستش که آقا من میخوام پولدار شم. تو درست آرزو کردن، تو ویدیوی درست آرزو کردن بهتون گفتم چقدر میخوای پولدار شی، نسبیت رو به کار ببر. چقدر میخوای معروف شی، نسبیت رو به کار ببر. متوجه حرفم شدید دیگه. UFC و 1000 تا چیز دیگه وقتی که نیاز دارن شومن باشی برای اینکه بتونن بلیت بیشتری بفروشن، شما تو یه راند مسابقه رو ببری، به درد هیچ تلویزیونی نمیخوره، به خاطر اینکه 10 دقیقه ممکنه بشینه پای تلویزیون و زمانی که خوب صحبت نکنی، خوب مذاکره نکنی، نمیتونی قبل مسابقه هیچ سرمایه گذاری رو مجاب کنی که بیان رو تو سرمایه گذاری کنن وقتی که کسی رو نداری که تو رو نگاه کنه. UFC زمانی تو رو میبره تو که تو آدینس داشته باشی. یک خواننده الان زمانی وارد مارکت میشه، یه سرمایه گذاری میاد روش سرمایه گذاری میکنه که ببینه تو یک کافه وایستادی پای میکروفون داری اجرا میکنی، 100 نفر ظرفیت کافه است دارن مجذوبانه تو رو نگاه میکنن، 20 نفر دم در کافه که دارن رد میشن به خاطر صدای خوندن تو وای میستن، 10 نفر که دارن استوری میگیرن ازت میذارن و 1 میلیون نفری که تو رو دارن تو اینستاگرام نگاه میکنن، دنبالت میکنن، کامنت عاشقانه برات میذارن، به وجود میان. اون زمانی که سرمایه گذار میاد سراغت. وگرنه باید جیب خودت بذاری، یعنی یه شغل دیگه داشته باشی. مثل من مربیم، یه سری بیزینس های خوردم انجام میدم و هزینهش میکنم برای موزیکم، چون من آدینس ندارم. زمانی که آدینس داشته باشم هزینه‌ام نصف میشه، یا ممکنه اگه خیلی آدینس پیدا کنم هزینه‌ام قطع میشه، تازه یه پولی هم در میاره. این بود قانون نسبیت. امیدوارم تاثیرگذار بوده. به قول کومان امیدوارم کلی چیز یاد گرفته باشیم. چی مثلا لطفا برای من کامنت کنید.
سابسکرایب باتن یادتون نره، زنگوله رو هم بزنید مثل اینکه جواب میده برای رشد کانالم. و از همه مهمتر ریاکشن نشون بدید. بعد ویدیو محتوام کمکت نمیکنه دیسلایک کن. محتوام کمکت میتونه بکنه به شرط فلان کامنت کن. محتوام داره بچه‌ای که تو خونه داری و از مسیر دور میکنه، از مسیری که تو میخوای. بیا کامنت کن، توضیح بده، منم میام جوابتو میدم، ببینیم چرا این اتفاق داره میفته. دوستتون دارم و مثل همیشه